سلام. از اونجایی که تو کشور ما همیشه بحث مذاکرات داغه، بیاید با همدیگه نقش تفاوت‌های فرهنگی بین ایرانی‌ها و آمریکایی‌ها رو تو مذاکره بررسی کنیم. البته اینکه چرا کلاً تو 40-50 سال گذشته ما تقریباً هیچ وقت توی مذاکرات نتونستیم به نتیجه ایدئالمون برسیم، دلایل مختلف سیاسی، امنیتی و اطلاعاتی و حتی تاریخی داره. اما کمتر کسی به دلایل فرهنگی این موضوع اشاره کرده. بیاید با هم 10 تا از تفاوت‌های فرهنگی که نتیجه مذاکرات رو تغییر داده بررسی کنیم که برگرفته از این مقاله است. The top 10 ways that culture can affect your negotiation. لینک این سند رو هم در کانالم گذاشتم. تفاوت فرهنگی اول، هدف از مذاکره چیه؟ امضای قرارداد یا برقراری ارتباط؟ آمریکایی‌ها چون خودشون رو رئیس دنیا میدونن، هدفشون از مذاکره اینه که کشور مقابل قراردادی رو امضا بکنه که اونا میخوان. اما از اون طرف معمولاً ما ایرانی‌ها ذهنیتمون از مذاکره اینه که نشون بدیم که ما اهل تعامل و گفتگو هستیم و دوست داریم با همه دنیا، حتی آمریکایی‌ها، روابط دوستانه داشته باشیم. ما که با هیچ کس سر جنگ نداریم. حالا اگه شد به توافق برسیم که چه بهتر. اگه نشد حداقل ما به دنیا اثبات کردیم که اهل گفتگو هستیم. پس هدف آمریکایی از مذاکره امضای توافق و رسیدن به اهدافی هست که با جنگ نمیتونن بهش برسن. اما هدف اول ما از مذاکره برقراری ارتباط و اثبات حسن نیتمونه. تفاوت فرهنگی دوم، نحوه نگرش به مذاکرات، برد باخت یا برد برد. آمریکایی‌ها بازم به دلیل همون خودبرتربینی که نسبت به کشورها دارن، همیشه در مذاکرات دیدشون برد باخته، حتی اگه مستقیما به زبون نیارن. یعنی اونا میان که امتیاز بگیرن و تا جای ممکن هیچ امتیازی ندن. دلایل تاریخی و ریشه‌های اعتقادی این خودبرتربینی و زورگویی آمریکایی‌ها رو هم قبلا در کانالم توضیح دادم، میتونید مراجعه کنید. اما ما ایرانی‌ها که معروفیم به مهربونی و نودوستی، همیشه می‌خوایم چیزی رو که داریم با دیگران تقسیم کنیم و ما همیشه در مذاکرات نگرش برد برد داشتیم. یعنی می‌خوایم هم ما یه نفعی از مذاکرات ببریم و هم بالاخره اونا از مذاکرات یه چیزی کاسب بشن دیگه. برعکس آمریکایی‌ها ما اصلاً تو فکرمونم نمی گنجه که چیزی بگیریم بدون اینکه چیزی بدیم. تفاوت فرهنگی سوم، سبک شخصی، رسمی یا غیر رسمی. معمولاً آمریکایی‌ها خیلی در قید و بند عناوین نیستن و این حالت غیر رسمی رو هم در مذاکرات دارن و سعی می‌کنن فضا رو دوستانه جلوه بدن. مثلا اینکه تو کتاب خاطرات وندی شرمن هست که دکتر ظریف رو به اسم کوچیکش یعنی جواد صدا می‌زده و کلاً این خیلی بین آمریکایی‌ها رایجه که دیگران رو با اسم کوچیک صدا بزنن، در صورتی که ما ایرانی‌ها همیشه سعی می‌کنیم احترام طرف رو نگه داریم، همیشه با عناوین صداشون میزنیم، آقای دکتر، خانم مهندس، و هیچ وقت کسی رو با اسم کوچیک صدا نمیزنیم، حتی تو محیط کاری، چه برسه تو مذاکرات. و خب اون وقت اگه یه دفعه کسی ما رو با اسم کوچیک صدا بزنه و خیلی دوستانه و غیر رسمی رفتار کنه، ممکنه دچار این خطای محاسباتی بشیم که طرف عاشق چشم و ابروی ماست و میشه بهش اعتماد کرد. تفاوت فرهنگی چهارم، نوع تعامل، مستقیم یا غیر مستقیم. معمولاً آمریکایی‌ها همیشه برای اینکه هدفشون رو بیان کنن خیلی مستقیم و بدون تعارف میرن سر اصل مطلب، در صورتی که تو دنیا همه میدونن که ایرانی‌ها خیلی تعارفی‌ان، چیزی که اصلاً تو فرهنگ اروپا و آمریکا معنا نداره. حتی کلمه تعارف معادل انگلیسی نداره. ما ایرانی‌ها کلاً برای اینکه خواستمون رو مطرح کنیم 1000 تا صغرا کبرا میچینیم، چون به نظرمون اگه همون اول خواستمون رو مستقیم بگیم خیلی بی‌ادبیه یا هول به نظر میرسیم. اما آمریکایی‌ها و حتی اروپایی‌ها هیچ چیزی به نام تعارف تو فرهنگشون تعریف نشده و خیلی رک و مستقیم خواستشون رو مطرح میکنن و شاید این تعارفی بودن ما ایرانی‌ها باعث بشه که ما زمان و فرصت رو از دست بدیم. تفاوت فرهنگی پنجم، حساسیت به زمان. آمریکایی‌ها معمولاً خیلی به زمان بندی حساسن و سعی میکنن همیشه سر وقت باشن و تو مذاکرات هم همیشه یه جدول زمان بندی تعریف میکنن و طبق اون جدول زمانی دونه دونه خواسته هاشون رو برای طرف مقابل خیلی دقیق زمان بندی میکنن. مثلا میگن تا 3 ماه دیگه باید آژانس 10 بار از تأسیسات هسته‌ای شما بازدید کرده باشه. اما ما ایرانی‌ها متاسفانه خیلی رو زمان حساس نیستیم
و همین که خیلی کلی نسبت به زمان صحبت میکنیم. مثلا میگیم در آینده نزدیک به فلان دستاورد خواهیم رسید، که این متاسفانه باعث میشه اونا همیشه از ما طلبکار باشن که چرا از برنامه زمان بندی عقب افتادین، اما دست ما خالیه چون برای اونا محدوده زمانی مشخص نمی کنیم، یا اگرم بکنیم خیلی روش پافشاری و اصراری نداریم. تفاوت فرهنگی ششم، میزان احساسات. آمریکایی‌ها معمولا سعی میکنن احساسات خودشون رو کنترل کنن و هر جایی احساسات نشون ندن، یا اگر جایی لازم شد از بروز احساسات برای پیشبرد اهدافشون استفاده کنن، مثل همون ماجرای معروف وندی شرمن که با ریختن اشک تمساح جلوی اعضای تیم مذاکره کننده ما تونست اونا رو تحت تاثیر قرار بده. اما ما ایرانی‌ها کلاً تو دنیا معروفیم به احساساتی بودن. حالا احساساتی بودن به خودی خود بد نیست، ولی اینکه چقدر و کجا احساساتمون رو نشون بدیم خیلی نکته ظریف و مهمیه که تو مسائل دیپلماتیک هم اهمیتش چند برابر میشه. تفاوت فرهنگی هفتم، نحوه توافق، کلی یا دقیق و مشخص. آمریکایی‌ها وقتی میخوان توافق کنن خیلی مشخص و دقیق میدونن که چی میخوان و با طرف مقابل با ریز جزئیات فنی بحث میکنن. مثلا غنیسازیتون باید 0% باشه، تعداد سانتریفیوژاتون انقدر باشه، تعداد بازرسی‌های آژانس در سال انقدر باشه، اورانیوم غنی شده‌تون که نگه میدارین باید از فلان قدر کیلو کمتر باشه. اما ما ایرانی‌ها معمولاً عادت داریم کلی حرف بزنیم و حتی وقتی هم دنبال توافق هستیم خیلی کلی صحبت میکنیم. مثلا اینکه میخوایم تحریما لغو بشه. خب حالا اینکه کدوم تحریم باید لغو بشه، از کی لغو بشه، تا چه مدت لغو بشه، هر تحریم خودش بعضا 10 زیر شاخه داره، منظور ما کدومشه. حتی به مردم خودمون هم خیلی کلی گفته شد که هدف ما از مذاکرات لغو تحریمه، حالا اینکه کدوم تحریم معلوم نبود. تفاوت فرهنگی هشتم، نحوه رسیدن به توافق، از پایین به بالا یا از بالا به پایین. روش آمریکایی‌ها معمولاً پایین به بالاست، یعنی از ریز جزئیات فنی شروع میکنن و بعد به یه چارچوب کلی و اصلی میرسن. یعنی میگن که غنیسازی هست، میزان اورانیوم انقدر، تعداد سانتریفیوژ انقدر و کلیتش میشه توافق هسته‌ای با ایران. اما ما ایرانی‌ها معمولاً از بالا به پایین مذاکره میکنیم، یعنی میگیم میخوایم بریم با آمریکا سر مسائل هسته‌ای به توافق برسیم. حالا اینکه جزئیاتش چی بود و چه موضوعاتی بحث شد، بعدها متن ترجمه شدهش که اصلاً هم معلوم نیست چقدر دقیق بوده باشه با 1000 تا التماس به مجلس داده میشه. نمیایم از همون اول جزئیات مذاکره رو توی مجلس یا شورای عالی امنیت ملی تصویب کنیم بعد بریم سر میز مذاکره. یعنی حالا میریم تو کار ببینیم تا هر جا که راه پیدا کردی که میریم جلو، توکل به خدا. تفاوت فرهنگی نهم، نحوه سازماندهی گروهی، یک رهبر یا اجماع دست جمعی. آمریکایی‌ها یه خوبی که دارن و ما واقعاً باید ازشون یاد بگیریم اینه که وقتی یه نفر رو به عنوان رهبر یه گروهی تعیین میکنن دیگه کسی رو حرفش حرف نمیزنن و همه ذیل تفکرات اون و اهدافی که اون تعیین کرده کار رو جلو میبرن. ولی ما ایرانی‌ها متاسفانه هممون متخصصیم در سطح رهبری، از راننده تاکسیمون بگیر تا استاد دانشگاهمون. برای خودمون نظر داریم و هممون هم فکر میکنیم هرچی ما میگیم درسته. ما ایرانی‌ها کلاً معتقدیم باید با خرد جمعی تصمیم گرفته بشه که نتیجهش توی مذاکرات این میشه که اون 9 تا شرط و خط قرمزی که رهبر انقلاب گذاشته بودن تو مذاکرات رد شد، چون در مواردی آقایون خودشون رو متخصص‌تر از رهبر میدونستن. حالا این شده وضع برجام و مکانیزم ماشه که همون سنگیه که دیگه 100 تا عاقل هم نمیتونن از چاه درش بیارن. تفاوت فرهنگی دهم، ریسک پذیری. با اینکه به طور کلی از نظر فرهنگی آمریکایی‌ها خیلی ریسک پذیرتر از ما ایرانی‌ها هستن، اما توی مذاکرات هسته‌ای متاسفانه ما بودیم که خیلی ریسک کردیم. به خاطر اینکه رهبر انقلاب بارها هشدار دادن که با آمریکا اعتماد نکنید و ما با اینکه سابقه بدعهدی‌های آمریکا رو میدونستیم بازم ریسک کردیم، با آمریکا اعتماد کردیم. قبل از اینکه صبر کنیم اونا هم گام به گام بیان جلو، ما جلو همه تعهداتمون رو انجام دادیم و اینجا آمریکا اتفاقا خیلی عاقلانه تر از ما عمل کرد که ریسک نکرد و خیلی محتاطانه و حساب شده جلو رفت.
سابقه بدعهدی‌های آمریکا رو هم طبق اسناد خودشون توی کانالم توضیح دادم. اگر دوست داشتین میتونین مراجعه کنین. ممنون که وقت گذاشتین و تا آخرش همراهم بودین. نظراتتون رو برام بفرستین و اگه دوست داشتین مطالب جدیدی درباره آمریکا بشنوین میتونین منو در تمام شبکه‌های اجتماعی با همین آیدی دنبال کنین.